به دومین ولاگمون از اندونزی خوش اومدید. توی این ولاگ میخوایم ببریمتون به بزرگترین شهر و پایتخت اندونزی، جاکارتا. اکثر آدما وقتی میان اندونزی مستقیم میرن سمت بالی و اون جزایر رو میرن میبینن و این جنبه شهری اندونزی رو شاید تجربه نکنن. حالا ما توی این ولاگ میخوایم شهر جاکارتا که یه شهر فوق‌العاده عظیم و صنعتی است رو بهتون نشون بدیم. اینجا یکی از رقبای پرترافیک ترین شهرهای دنیاست در کنار استانبول و بوگوتای کلمبیا و میخوایم ببینیم که مردم توی این شهر چجوری زندگی میکنن، آیا شهر پیشرفته‌ای هست یا نه و کیفیت زندگی چجوریه. و ضمناً یکی از دوستای عزیزمون آقا مسعود که 10-11 ساله که اینجا داره زندگی میکنه توی این قسمت از سفر با اون همراهه و قرار اطلاعات خیلی خوبی راجع به این شهر و زندگی توی این شهر بهمون بده. اینجا میدون فتح الله یا همون فتح الله خودمونه. عجب مجسمه‌ای گذاشتن وسط مال. حالا وارد آفیس گوگل شدیم. الان اینجا طبقه 45 هست. یعنی واقعا اینجا اندونزیه. طرح نوتردامی داره اینجا. رسیدیم به بزرگترین شهر و پایتخت کشور اندونزی و پرترافیک ترین شهر کل دنیا. آقا مسعود دوست عزیز ما توی جاکارتا که لطف کردن اومدن اینجا دنبالمون و قراره که امروز زحمت بکشن ما رو با جاهای قشنگ جاکارتا که میشناسن و واردن آشنا کنن. سلام به همگی. مسعود هستم. من 10 سال و نیم الان جاکارتا زندگی میکنم. عزیزان رو دنبال میکردیم که اینستاگرامشون به یوتیوبشون و لذت می‌بریم همیشه و بعد که شنیدیم میخوام بیان اینجا گفتیم در خدمتتون باشیم یه روز رو با هم بگردیم و لذت. کلی هم بعد خدا زحمت کشیدن برامون، کلی هماهنگی‌های حتی بالیمون هم انجام دادن و دیگه حسابی زحمت افتادن. دستتون در نکنه. مرسی. یه بریم بگردیم. حالا ما الان اومدیم پارک کردیم توی شهر قدیم جاکارتا. اینجا میتونیم مثلا آثار استعمار هلندی رو ببینیم، معماری‌های هلندی و اومدیم اول از همه به این قسمت از شهر سر بزنیم. اینجا تبلیغ لاکچری برای توالتشون گذاشتن. جدی می‌فرمایید؟ اینو بیا بدو در توالت. اینجا میدون فتح الله یا همون فتح الله خودمونه توی مرکز شهر قدیم جاکارتا که بهش میگفتن باتاویا زمان سلطه هلندیا که از سال 1627 از طریق همین میدون سلطنت میکردن به کل اندونزی و به مدت بیش از 300 سال دست هلند بوده. بعد از اینکه استقلالشون رو میگیرن از هلند بعد جنگ جهانی دوم بوده دیگه اینجا تبدیل میشه به موزه تاریخ. ولی این ساختمانایی که می‌بینین همه اولین بار سال 1600 خورده‌ای ساخته شدن، بخاطر همین یه قدمتی دارن و این میدون براشون این حالت تاریخی رو داره که یادآور اون قسمت از تاریخ اندونزیه که تحت استعمار هلند بوده. جالبه که تاریخ اندونزی خیلی شبیه تاریخ مالزی و سنگاپور و برونئیه تا قبل از استعمار هلندیا و کلا به خاطر اینکه این ناحیه همه یه تاریخ مشابهی داشتن که مثلا این تاجرای عرب و ایرانی که میان این طرف، تاجرای مسلمون میان اینجا به خاطر اینکه خیلی دسترسی تجاری خوبی داشته بین هند و چین و همچنین کشورهای عربی برای تجارت و همچنین کشور اروپایی، کلا یه پایگاه تجاری خیلی خوبی بوده. به خاطر همین این تجار عرب و ایرانی میان اینجا ساکن میشن، اسلامو میارن، آروم آروم اسلام که میاد نواحی مختلف تبدیل میشن به سلطانی های در واقع سالتنت بهش میگن که یه جور مثلا مثل امپراتوری‌های کوچولو، سالتنت‌های کوچولو تشکیل میشه تو ناحیه‌های مختلف. و قبل از اینکه اینجا کلی تبدیل بشه به سلطانی‌های کوچولو، یه امپراتوری بزرگی هم یه مدت داشته به اسم ماجاپاهیت. امپراتوری به نسبت بزرگی بوده توی آسیا جنوبی شرقی، ولی خب بعداً دیگه کاملاً تقسیم میشه و مثل مالزی که همچنان هم نواحی مختلف شاه‌های مختلف داشتن، اندونزی هم به همون شکل در میاد و کلا اینا همشون یه همچین حالتی داشتن تا اینکه استعمار شروع میشه. انگلیس که سمت مالزی و سنگاپور و اون طرفا رو میگیره، هلند میاد اینجا رو میگیره. قبل از اونها هم پرتغال تسلطی داشته روی این نواحی، ولی در کل
از سال 1627 به بعد دیگه کلا این نواحی که اندونزی کنونیه همشون تحت سلطه هلند بوده. منتها برخلاف مالزی که بعد از استقلالش همچنان به عنوان یه شاهنشاهی‌های پراکنده باقی میمونه، اندونزی دیگه میگن همه رو با هم ترکیب میکنن و فقط یه دونه رئیس جمهور دارن که هر 5 سال یه بار عوض میشه و 2 سری هم بیشتر نمیتونه بمونه. به خاطر همین از این لحاظ خیلی با مالزی فرق داره. و این نکته جالب دیگه اینه که اینجا برخلاف مالزی قانون اساسیش بر اساس اسلام نوشته نشده و کلا هیچ چیزی به اسم اسلام زوری ندارن و من همیشه فکر می‌کردم که مالزی به این شکل طراحی شده و اداره میشه، در صورتی که الان فهمیدم که بیشتر اندونزی این حالتو داره که کلا همه به دین همدیگه احترام میذارن، کاری به کار دین بقیه ندارن، مدارسشون حجاب اجباری نداره، کلا توی سیستم جامعهشون هیچ اجباری و هیچ زورگویی توی دین وجود نداره. ولی با این حال 80% مسلمونا هم توی جشنای ادیان دیگه شرکت میکنن، کریسمس رو همه با هم جشن میگیرن، نمیدونم مراسم بودایی و هر چی هست کلا همه با هم شادی و خوشحالی میکنن و اینش خیلی برام جالب بود که یه همچین کشوری بر پایه انسانیت به این شکل گرفته. ولی متاسفانه توی دولتشون، توی سیستم‌های دولتیشون همچنان فساد زیادی وجود داره و به خاطر همچین کشوری با همچین مردم مهربون و محترمی توی فقر نسبی به سر میبرن و اختلاف طبقاتی بالایی دارن. ولی امیدواریم که با توریسم خیلی قوی که داره و با مردم فوق‌العاده مهربونی که داره بهتر و بهتر شه در سال‌ها و دهه‌های آینده. نگاه اینجا از این دوچرخه‌های رنگی صورتی و سفید هم گذاشته با کلاه، بعد میتونین انتخاب کنین اجاره کنین برین. نگاه چه کلاه خوشگلی هست. هوا گرم داریم، قشنگ خیس عرق میشیم کم کم و اینجا اومدیم توی این دو مارتا اول از همه بریم آب بخریم. یهو هوا خنک و خوب شد. ببینین اینجا مگنوم ماچا داره، یعنی من تا حالا اصلا نمیدونستم مگنوم ماچا هم میزنه. عجیبه. بالن اینا. مسعود داره میپرسه که قضیه چیه؟ برای رنگش میگه که همینجوری خودم این رنگ رو انتخاب کردم که جذاب باشه و بیاد. پوشیدن هم که مال اون سربازای اون زمانی که حالا وارد جنگ شده بودن و بخوان استقلال پیدا بکنه اندونزی، این لباسا رو پوشیدن و خاطر اینکه بتونه به قول خودش رزق و روزیش رو پیدا بکنه، خودش رو به این شکل در آورده و با مردم عکس میگیره و هر کسی حالا بهش چیزی. بپرسیم که کلا اینجا قدرت خرید مردم چجوریه و اینکه پایه‌ترین درآمد حقوق یک کارمند چقدره، یک کارگر، و همچنین چقدر اجاره باید بدن، آیا مثلا راحت میتونن خونه بخرن یا اکثرا باید اجاره نشین باشن، قیمت اجاره ها حدوداً چقدره. اندونزی کلا کشوری هستش که با هر مبلغی که درآمد داشته باشه آدم میتونه زندگی بکنه. همه نوع قیمت اینجا واقعا میشه پیدا کرد، چون اونایی که حالا از لحاظ مالی مشکلی خاصی نداشته باشن، بیزنس خوبی داشته باشن، چون اونایی که کارگر معمولی هستن زندگیشون رو میچرخونن. اگر بخوام قیمت پایه یک کارگر، حقوق پایه یک کارگر رو اینجا ببینید از 3 میلیون هستش. حقوق پایه‌ای که دولت رو تعیین کرده توی شهرهای کوچیک 3 میلیون، توی شهرهای بزرگ به خصوص جاکارتا 5 میلیون هستش. قیمت اجاره های خونه یا آپارتمان توی جاکارتا متفاوت هستش. باز مناطقی هستش که مناطق خیلی خوب هستش، مناطقی هستش که ترتمیز هستش و خیلی از خدمات دور و برشون هستش، شاپینگ سنتر دور و برش هستش. خب قیمتاش نسبت به جاهایی که یکم دورتر هستش بیشتره یه مقدار، ولی خب منطقه خیلی عالی هستش. قدرت خرید رو هم من میبینم که همه مردم اون قدرت خرید رو دارن، چون چه برای ماشین خریدن، ماشین خریدن. خب اینجا اکثر مردم همونجوری که میبینید خیابونا همه جا ترافیک، هر خونه رد بشید میبینید که یکی دو تا ماشین جلوی خونهشون هستش. ماشین نداشته باشه موتور سوار میشن، موتوری هم که سوار میشن بیشتر به خاطر ترافیکه که بخوان از اون ترافیک بتونن خودشون رو خارج بکنن. خرید خونه و خونه ماشین اینجا خب خیلی تسهیلات دولتی زیاد هستش. از لحاظ حالا یک اندونزیایی میتونه راحت اون وام‌هایی رو بگیره که بهش فشار نیاد. خیلی از مردم اینجوری اینجا خونه میخرن از طریق وام و تسهیلات بانکی که اون هم باز هستش.
و هستن باز افرادی که قدرت اجاره خونه یا آپارتمان رو هم نداشته باشن و فقط توی یک اتاق زندگی میکنن. اجاره یه خونه 2 خوابه برای مثال فکر می‌کنی حدوداً چقدره؟ آپارتمان اگر بخوایم بگیم توی یک جای خوب که همه چی دور و براتون باشه، دسترسی داشته باشید به همه چی، به شاپینگ مال، به همه چیز، سالیانه فول فرونش با تمام وسایل خونه‌ای که توش هسته، شما میتونید با قیمت 60 تا 70 میلیون گیرتون بیاد. 2 خواب و پذیرایی توی یک منطقه خیلی خوب. بیشتر هم هست، کمتر هم هست، ولی قیمتی رو من بهتون میگم که به هر حال متعارف هستش بیشتر. ولی همونجوری که گفتم اونایی که باز حقوقاشون خب کم هستش معمولا اتاق میگیرن فقط توی جاکارتا. این خیلی رسم هستش، مرسومه که خیلی مردم به خصوص کسانی که از شهرهای دیگه میان اینجا کار میکنن یه دونه اتاق اجاره میکنن. ولی خب خیلی هم هستن توی به خصوص جاکارتا که خونه های بزرگی دارن، خونه های ویلایی بزرگی دارن یا آپارتمان خوب زندگی میکنن. متفاوت هستش اینجا به هر حال شرایط زندگی مردم. دلیلش چیه که توی این کشور همچنان فقر اینقدر زیاده؟ مثلا چجوریه که الان بعد مثلا 70 سال بعد استقلال اینا اینقدر فقر توی کشور وجود داره؟ آره، فقر ببینید اینجا کشوری که رو به پیشرفته. یعنی ما این پیشرفت رو توی این 10 سالی که ما اینجا زندگی کردیم با چشم خودمون دیدیم که چقدر این کشور در حال پیشرفت هستش، چقدر هم از لحاظ کلا تولید، هم از لحاظ کلا ارتباطاتش با دیگر کشورها، از لحاظ بیزنس و تجارت توی دنیا. کشوری که اول هستن، 20 تا کشوری که اول هستن، اندونزی الان یکیشون هستش و خیلی رشد داره، رشد اقتصادیش خیلی داره خوب میشه، خیلی داره کشوریه که رو به پیشرفت هستش. و نسبت به فقرش هم ما میبینیم که مردمی که حالا اینجا فقیر هستن مردمی هستن که خودشون تلاشی نمیکنن. من دارم میبینم اینجا خب مثلا چینی اینجا زیاد هستش، چینی هایی که اندونزیایی شدن، از سال اومدن اندونزی و کلا اندونزیایی شدن، پاس اندونزیایی دارن و اینجا خیلی موفق هستن و میبینی خب خیلی از مردم اینجا کارگری میکنن پیش خارجیایی که اینجا کار میکنن، چه چینی چه از کشور عربی که اینجا بیزنس دارن. اندونزیای خودشون اینجا فقط کارگری میکنن و همشون هم نه، خیلی هاشون خب باز پیشرفتایی دارن. ولی خب فقر هنوز هستش اینجا، ولی نه اون فقری که ما میدیدیمش قبلا. من خودم قبل از اینکه بیام اینجا فکر میکردم خیلی شرایط بدتری دارن نسبت به اون چیزی که ما الان داریم میبینیم با چشم خودمون. ما در جستجوی دفتر گوگل یه 20 دقیقه همجوری دور خودمون گشتیم. آخه اینجا قشنگ یه مرکز تجاری و بیزینسی شهر، پر ساختمان‌های بلند و آسمون خراش و توی نقشه خیلی گیج کننده بود که حالا الان آفیس گوگل اینجاست، دقیقاً تو کدوم ساختمونه کجا پارک کنیم. اونم با این ترافیک جاکارتا. خلاصه کلی وقت صرف کردیم که تازه پارک کنیم و حالا پیاده بریم سعی کنیم پیداش کنیم. پارکینگش هم ترافیک. وارد پارکینگ بشی همه فوله. آره. حالا وارد آفیس گوگل شدیم. الان اینجا طبقه 45 از چند تا طبقه هستش و اینجا توی جاکارتا می‌خوایم بریم نمای جاکارتا رو از این بالا ببینیم. ببینین چه منظره‌ای داره. قشنگ زده گوگل فور اندونزیا. اینم از اینجا. چه منظره خوبی داره ها. چقدر خوبه. قشنگ جاکارتا رو در زیر پایمان داریم. چقدر سرسبز لامصب. فوق‌العاده خوبه. دوستان اگه ولاگای تایوان، هنگ کنگ، مالزی و سنگاپور رو ندیدین اونا رو هم ببینین. جالبه همیشه دفترهای گوگل توی یکی از بهترین نقطه‌های شهر و با منظره‌های خیلی خوب. به خاطر همینه که ما همیشه اگه گوگل دفتر داشته باشه تو اون شهر
تو برنامه‌هامون میذاریم. این پنجمین دفتر گوگل که داریم میریم، بعدیش هم فیلیپینه. اگه سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنید که ماجراهای فیلیپین رو هم از دست ندید. گفتش که رستوران اصلی اینجا رو فعلا بستن برای رنوویشن، دارن ریمادل میکنن و دیگه اینجا رو فعلا برای تمپوری گذاشتن، غذاها رو گذاشتن تو این طبقه و منظرش همچنان عالیه. اینم از غذاهاش. اینور پلو داره، اینجا مرغ، اینور میگو، اینور سبزیجات و سبزیجات پخته، این طرف هم سالاد بار. دسراش خوشگله. سالاد میوه اینا هم داره. یه غذای اندونزیایی هم آوردن که گفتش داخلش نارگیله با برنج و یه سری، گفت دیگه چی هست میدونی؟ ناسی باکار، اگر اشتباه نکنم ناسی باکار یعنی کبابی. برنج رو کباب میکنن اینجا، برنج رو نه توش این شکلیه با برگ میخورن. جذابه. توش مرغ هم داره که اگه ولاگ گوگل های قبلی رو ندیدی، من باید بگم که توی هر گوگلی کلی مایکرو کیچن وجود داره، یعنی آشپزخونه های کوچولو که کارمندا وقتی که میخوان استراحت بکنن یا یه بریکی بگیرن میان اینجا. هم نگاه کنید کلی میوه هستش، هم آجیل هستش، هم یه سری اسنک های کوچولو و قهوه و چای برای زمانی که کافی شاپاش میری به ساعت 4 میان اینجا و به صورت سلف سرویس هر چی میخوان به صورت رایگان برمی‌دارن. و حالا جالبش اینه که منگوستین کلا یه میوه خیلی گرونیه و من هیچ کدوم توی این کشوره که تو گوگلش رفته تو کشور آسیایی ندیده بودم، ولی اینجا منگوستین داره و من خیلی هیجان دارم. اینجا هم نگاه کنین توی هر کشویش کلی اسنک‌های مختلف داره که دیگه باز میتونم حالا بهتر از همه این قسمتشه. و اقسام شیر داره، شیر استرابری، شیر کاکائو، شیر بادوم و شیر معمولی نسله. اما همچنان کلی چیزهای مختلف دیگه هم پیدا کردیم. پیسپی سالاد، این بروکلیه، این یکی تلور گرابوس کجو و شکلات‌های مختلف و دیگه چیپس و سیوید و حتی از این نودل دورا. حالا وارد یه اتاق دیگه شدیم. اینجا نگاه کن چقدر چتر داره، خوشگله اینجاش. چطوره؟ خیلی خوشگله. اینجا منظره. ما دیگه از دفتر گوگل اومدیم بیرون که بریم به ادامه شهرگردیمون برسیم. این نکته آخر رو خواستم بگم که کلا این که الان اندونزی دفتر گوگل داره و همچنین خیلی از شرکت‌های دیگه اینجا نمایندگی دارن، خودش نشون دهنده اینه که کشور اندونزی خوب داره خودش رو با صنعت تکنولوژی جهانی ادغام میکنه و خودش داره بخشی از پیشرفت تکنولوژی میکنه و در درآمد این شرکت‌ها خودش رو سهیم میکنه و این خیلی خوبه برای اقتصاد کشور. مثلا خب شرکت گوگل که این همه درآمد داره و چه دفتر داشته باشه تو اندونزی چه نداشته باشه، داره از تبلیغات برای مردم اندونزی به هر حال درآمد کسب میکنه دیگه و چه بهتر که این درآمد خودش برگرده به اقتصاد خود کشور اندونزی. یه بخش زیادش از طریق حقوقی که کارمندای اینجا میگیرن برمیگرده به چرخه اقتصاد اندونزی و خب این خیلی مثبته برای هر کشوری که بتونه یه بسترش رو فراهم کنه که این شرکت‌های تکنولوژی بیان توش دفتر بزنن، به اقتصاد کشور و پیشرفت کشور کمک میکنه و خب کشور اندونزی هم الان یکی از اون کشورهاست. اینجا پر شرکت‌های تکنولوژی تو این ساختمونا. بعد همینجوری این وسط که میای همینجوری کارمندای شرکت‌های مختلف خارجی و لوکال همه همینجوری هستن.
اینجا هم باز توی همین مجموعه ساختمون یه دونه شاپینگ ماله، یه بازار، یه ماله که طبقه های بالاش دوباره یه سری از همون شرکت ها، دفتر شرکت ها، کافی شاپ که شبیه خونه باقی درست شده. آره یعنی واقعا اینجا اندونزیه. هم از فضای بیرونی مال که یه حالت بالکن درست کردن، مردم میتونن بیان لای این برجا عکس و فیلم بگیرن. خوب حال میکنی با بافت شهری لای برج های جاکارتا که من اکثرا اشتباهی میگم کامبوج. آره چجوری آخه جاکارتا کجا کامبوج کجا؟ به هر حال همه حرفا رو داره دیگه. ها؟ جه و که و آو. جه و که مهمه. عجب مجسمه‌ای گذاشتن وسط مال. جالبش اینه که اینجا هم طرح زوج و فرد داره، به خاطر اینکه ترافیک انقدر زیاده و یکی از بدترین ترافیک‌های دنیا رو داره که اینجا رو طرح زوج و فردش کردن. حالا میتونی توضیح بدی؟ آره اینجا به خاطر همونجوری که گفتی به خاطر ترافیک هستش، ترافیک خیلی زیاده هستش، به خصوص ساعتایی مثل ساعت 6 صبح تا ساعت 10 و بعدش ساعت 4 بعد از ظهر که دیگه مردم برمیگردن از سر کار میرن خونه هاشون تا ساعت 9 شب. معمولا ترافیک خیلی سنگین هستش، به همین دلیل اومدن و این طرح رو دارن انجام میدن که زوج و فرد هستش. ماشینایی که آخرین شماره ماشینشون، پلاک ماشینشون مثلا زوج هستش، با تاریخی که زوج هستش فقط میتونن بیان بیرون. مثلا امروز اگر که تاریخ 25 هستش، ماشینایی میتونن بیان بیرون که عدد آخر پلاک ماشینشون هم فردی باشه، همونجور که 25 پنجش فردی هستش و به همین دلیل میخوان یه ذره از اون ترافیک کمتر بشه. با این وجود باز هم ترافیک هستش تو همه جا و ساعت‌های خاصی داره، از ساعت 6 صبح همونجور که گفتم تا 10 و بعدش اون طرح رو دیگه کلا تعطیل میشه تا ساعت 4 بعد از ظهر شروع میشه باز تا ساعت 9 شب. داریم حالا میریم اون مانیومنت رو ببینیم که نماد شهر جاکارتا. این ستون یادبود ملی اندونزی توی شهر جاکارتا. دقیقاً بعد از استقلالشون از هلند به فکر افتادن که بیان یه دونه نماد یادبود بسازن توی جاکارتا. یه هیئت تشکیل میدن که در طی چندین سال بیان اینو طراحی کنن و امروزه مهمترین میدون شهر جاکارتا است. تمام گردهمایی‌ها، تظاهرات‌ها، سخنرانی‌ها، مراسم ملیشون اینجا برگزار میشه. متاسفانه ما اومدیم فهمیدیم که بعد ساعت 4 تعطیله و نتونستیم واردش بشیم. از اینجا تونستیم نمای این میدون خیلی مهم شهر رو داشته باشیم. ورودی 6000 روپیه است، یعنی تقریبا 50 سنته و وقتی که واردش میشین میتونید بریم بالای برج و از اونجا یه نمای خیلی خوب از بافت شهری جاکارتا داریم. به علاوه اون مشعل بالای این برج از 14 تن برنز تشکیل شده و 50 کیلو روکش طلا. حالا نیکا میخواد بشه مجسمه آزادی. بیایم ببینیم چی میشه. دی اینجا رو ببین چه غذا خیابونی داره میزنه همین وسط. اینجا هم آدما میخوره. این بازار و غذاخوریا همه بغل این ستون بلندن که نماد ملیشونه، نماد جاکارتاست. حلوا؟ شبیه حلواست ولی اسمش اینه. چه اسمی داره؟ نه ولش کن. تمام این غذاخوری‌ها رو زدن برای کسایی که میان این یادبود ملیه رو ببینن، ولی مثل اینکه فقط برای گرمای ظهر اینو ترتیب دیدن، چون که ساعت 4 میبنده و ما ساعت 5 اومدیم اینجا. مسعود جان قضیه این که میخوان پایتخت اینجا رو تغییر بدن چیه؟
پایتخت الان چندین سال هستش که صحبتش بود که جابجا بشه. از رئیس جمهورهای قبلی صحبتشو می‌کردم تا در نهایت رئیس جمهوری که الان هستش آقای جوکوویچ تصمیم میگیره که اون چیزهایی که حالا نیاز هستش برای جابجایی رو انجام بدن توی همین سال جدید 2024. بنابراین از آوریل همین امسال قرار شد که کلاً وزارتخونه‌ها و همه اون آفیس‌های دولتی رو منتقل بکنن به جزیره کالیمانتان و یکی از دلایلش این هستش که خب اینجا زلزله‌خیز هستش توی جاکارتا و خیلی از دلایل دیگه‌ای که حالا صحبت شده بود، اما خب مهمترین چیزش زلزله بودش که خب اونجا که کالیمانتان هستش یک شهری رو الان درست کردن، آماده کردن برای پایتخت بودن که اسمش قراره باشه نوسانتارا. بنابراین از ماه‌های آینده پایتخت جدید اندونزی قرار هستش که نوسانتارا باشه و جاکارتا بشه پایتخت بیزنس این کشور. این عروسک‌هایی که بزرگشو دیدیم و الان کوچیکاش هم تو سوغاتی فروشی ها می‌بینیم، قضیهش اینه که توی سنت قدیمشون اصلا اون موقعی که اینجا اسمش بطاوی بوده به جای جاکارتا، رسم داشتن که تو مراسم رسمیشون مثل عروسی و اینجور چیزا یه همچین لباسی رو میپوشیدن و امروزه براشون حالت نمادین داره و تو مراسمشون بعضی وقتا میپوشن، بعضی وقتا همینجوری از اینا آدما میپوشن میان تو خیابون که مثلا اون حالت سنت زنده نگه دارن. این چیه حالا؟ این هم مال سنت قدیمیشونه. دیزنی لنده مگه؟ باید بغلش کنی. با کسی برای بار اول توی اندونزی سوار توت شدیم. دیگه پلیس نباشه مشکلی نیست. دشواره؟ خیلی هم جای خوبی. از شهر که من وایستادم یکی از نقاط خیلی مهم از نظر فرهنگی برای جاکارتا هستش، به خاطر اینکه اون ور خیابون ساختمون کلیسا رو می‌بینیم و این ور خیابون مسجد استقلال هستش که بیانگر اینه که چقدر دین‌های مختلف خیلی راحت بود در کنار هم میتونن و صفا و صمیمیت زندگی بکنن و به کار هم کار نداشته باشن. حالا میخوایم وارد این مسجد استقلال بشیم، نه پرسپولیس، استقلال. ببینیم چی داره. ولی جالبه مسجد 8 طبقه است، چند طبقه است؟ 9 طبقه است. حالا همچین چیزی ندیدم. تو طبقه‌های بالاش چیکار میکنن؟ اومدیم ببینیم داخل این مسجد چه شکلیه. فقط من تنها اومدم دیگه. چه فضای قشنگی داره این برش. Disampaikan secara online dan حالا دیگه اون مسجد رو دیدیم، از اینجا هم نگاه کنین گنبدش الان قرمز شده و حالا داریم میریم داخل کلیسا رو ببینیم. طرح نوتردامی داره اینجا. کلیساش خیلی قشنگه. آره یه ترکیبی شده بین نوتردام و لا ساگرادا فامیلیای بارسلونا، اون دوتا برجاش. که خیلی جالبه اینه که توی مسجدها همیشه میپرسن که آیا مسلمانی یا نه، بعد رات میدن. اگه مسلمان نباشی رات نمیدن، در حالی که تو کلیساها هیچ وقت نمیپرسن. خیلی هم عالی. حالت حقوق بشر هستش که یعنی باید رسمیت شناخته بشه و همه به همدیگه احترام بذارن. این هستش در اصل دومیه درباره اون انسان و حقوق بشر، از هر قوم و هر دینی باید به همدیگه احترام بذارن توی این کشور. اون درخته هم که اتحاد مردم اندونزی، همه باید با هم دیگه متحد باشن زیر پرچم اندونزی. این هم که درباره حکومت اندونزی همیشه باید با حکمت
و اینکه با مشاورت همدیگه باشن و نمیتونن یکی باشن، حتما باید یکی در کنارشون باشه که مشاورشون باشه توی اون حکومتی. این نشونه گاوه است خب که مشاور. و این هم که عدالت اجتماعی بین همه مردم اندونزی. خب حالا اسم این چی بود؟ پانچاسیلا. پانچاسیلا یعنی فلسفه زندگی اندونزیایی ها. داخل کلیسا. نشونه زدن مسعود با این توک‌توکی‌ها. بابا جای لاین. قبول نکرد؟ گفتم یکی دیگه. ببین صدا موزه. ببین الان صدا باید شونه زد توی اندونزی که هستی هر قیمت که بدن گفت 80 تا بهش گفتم 40 تا. نصف قیمت. اول گفت 45 گفتم همون 40 تا وگرنه میرم یکی دیگه پیدا کنم. صدا موزه. خب اینجایی که اومدی یه مال محلیه خیلی قیمت‌های جنسش ارزونه. این مسعود جون بهمون گفتش که جاکارتا پر مالای فوق‌العاده شیک و پیک و با کلاس و گرون قیمته، تعدادشون هم خیلی زیاده. یعنی اونی که الان ما امروز رفتیم دیدیم فقط یه نمونه بود از این مالا. منتها اینی که الان اومدیم خیلی حالت محلی داره. خود آدمای معمولی بیشتر از اینجا خرید میکنه. اسم مال ITC چامپاکاماس هستش. که شعبه‌های زیادی داره توی جاکارتا، معمولا محلی هستش، بیشتر محلی‌ها میان از این مالا خرید میکنن، قیمتاشون هم واقعا ارزون هستش، خیلی قیمت‌های خوب و ارزون میشه پیدا کرد. و توی این مالا هر چیزی که دلتون بخواد میتونید شما پیدا بکنید، از لباس، کفش و کیف، عینک، هر چیزی که خوراکی هم طبقه دیگه، طبقه 4 یا 5 هستش که حتی رستوران بیشتر. و اینکه چیزهای برندهایی که فیک باشن هم اینجا زیاد پیدا میشه. فیک درجه یک اینجا پیدا میشه. این مال هم چه خوب. ساعت‌های رولکس که مثلا با همون کیفیت ولی کیفیت خیلی عالی، یک سال هم بهتون ضمانت میده اما فیکه. ایول عالیه. سر ساعت 8 دیگه دارن همه جا رو میبندن، چراغا رو هم دیگه خاموش کردن که یعنی بریم بیرون. جالب بود که قسمت زنونش هر چقدر گشتم و اینا تاپ ندارن، همیشه همش یا لباسای آستین کوتاه یا از آستین بلند داشتن. یکی دو تاشون بود که یه دونه فقط تاپ داشتن، یه نوع تاپ که اونم خیلی گرم بود، حالت بافتنی. ولی قسمت مردونه هاش باز بهتر بود. دیگه همین دیگه. رهاجون اومدن که خانم مسعود جون هستن، یه شب تونستیم شونم ببینیم. خیلی خوشبختیم از آشناییتون واقعا. آره خوشحالیم که دیدیمتون. حیف که نشد از صبح با هم باشیم ولی دیگه تونستیم از این فرصت استفاده کنیم که با هم باشیم یه چند ساعتی. شب آخرمونه داره هم میخوایم حسابی من شب خیلی خوشحالم که دیدمتون، واقعا تونستیم بالاخره فیس تو فیس هم دیگه رو ببینیم. آره حالا بریم با هم یه شام بخوریم، همه با هم بیاین تو فریم. منظورش از فیس فیس همون رو در روه. اون ماله چون ساعت 10 دیگه همه چیش میبست اومدیم نزدیکترین رستوران بیرون مال که یه دونه قلیونیه. محتاطا نمیگیرن. غذای خاورمیانه‌ای باید داشته باشه احتمالاً. به به اینم از غذاهای ما. من تو منو نوشته بود سوپ دم گاو، بعد مثل اینکه یه خورش پلوی کامل بود این سوپ دم گاوش. بچه‌ها شاورما گرفتن با آبجوی بینتنگ مخصوص اندونزی. منم دوغ گرفتم. سلامتی. من دوغ، رها هم آووکادو جوس. هتلی که گرفتیم هتل اسمش منارا. اینم از این اتاق جاکارتامون که متاسفانه تخت 2 نفره نداشت. 2 تا تخت 1 نفره به هم بده که البته اشکال نداره دیگه، هم یه شب اینجایی ولی ویوش خیلی خوبه. اینم از ویو هتلمون که ویو شب
حالا رسیدیم به فرودگاه جاکارتا، داریم میریم به سمت بالی. یه اتفاق خیلی عجیب افتاد، اینکه دیشب ما انقدر خسته بودیم و مسعود جون وقتی ما رو پیاده کرد اصلا من یادم رفت که کوله پشتیمو از ماشین درارم و حالا کوله پشتیمو ندارم، اما دیگه قرار شدش که برامون بفرستن پستش کنن به سمت بالی که اونجا بتونم تحویل بگیرم. حالا دیگه بریم که به پروازمون برسیم. و حالا ما مثلا قرار بود که امروز بریم کومودو، جزیره کومودو و بعدش بریم بالی و اونجا هم یک مرتبه ما فهمیدیم که این یکی دو روزه به خاطر موج زیاد و بالا اومدن سطح آب و اینجور چیزا اجازه نمیدن قایقا برن سمت جزایر کومودو و اونجایی که اون سوسمارای کومودو رو میشه دید، اژدهای کومودو رو میشه دید و دیگه ما لحظه آخری مجبور شدیم هم بلیت نفری $100 بلیتمون رو بیخیال شیم، همین که کلا کلی برنامه ها رو همینجوری جابجا کنیم، کلی چیز رزرو کردیم، همه چی رو باید مطابق رزروهای غیر قابل تغییر دوباره بچینیم یه جوری که کمترین ضرر رو بکنیم و برنامه عوض شد داریم میریم بالی. آره. خلاصه اینم از اتفاقای ناگهانی سفر. حتی پروازمون به بالی هم مجبور شدیم 2 برابر قیمت بگیریم. یه پروازی که مثلا $50 نفری رو $100 گرفتیم، ولی خب دیگه میگم پیش میاد این هزینه‌ها همیشه توی این سفرهای طولانی اتفاق میفته، ولی خب خدا رو شکر هزینه اگه مالی باشه باز خوبه و جانی نباشه. آره دیگه میریم که بریم سمت بالی. بزنه. اینجا رو ببینین چقدر لباسای محلیشون قشنگ و جذابه. آقا خریدار نیست، همه رو هم مالی. تو این فرودگاه جاکارتا تو قسمت پروازهای داخلیش 3 تا دونه لاunج بود که با این کارتمون میتونستیم بریم. حالا یکیشو نزدیکتر به گیتمون انتخاب کردیم اومد. حالا اینجا دیگه خیلی نزدیک به گیتمونه و دیگه بریم بشینیم که آماده شیم برای رفتن. فکر کنم بعد این سفر این کارت عضویت لانجای ما رو از همون سلب کنن. اینو از طریق یک کردیت کارت گرفتیم و الان تو این سفر فکر کنم 20مین فرودگاهیه که داریم میریم و همینجوری مجانی از لانجش استفاده میکنیم. این یکی هم مرغ داره، ماکارونی داره، سبزیجات داره و سوپ و کلی چیزای دیگه. Hello. What's the name of this food? Mantau. Mantau. Yes. Okay, can I have one please? Okay. Thank you. Thank you very much. اینجا برامون قهوه و آب میوه و اینجور چیزا میتونیم سفارش بدیم برامون درست کنن. چیکار میکنیم؟ استوری میذاریم؟ آره استوری میذارم. تو چی گرفتی؟ آب خیار. آره گفتم این چیز سالم بگیرم. اینم از پایان سفر جاکارتا. اگه هنوز سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنین که سفر بالیمون هم از دست ندید. بزن بریم.